در روایات این نیست که فلان چیز نجسه، خیلی کم این عنوان. و اصلا در کتاب‌های حدیث مانند کافی یا من لا یحضر الفقیه یا تهذیب عنوانی به عنوان باب نجاسات نیست. این را آخونده ظاهرا از فقه شافعی از اینا آوردن، از مخالفین آوردن. در روایات ما این است که اگر خون این مقدار یک مقدار بود با اون نمیشه نماز خواند. اگر یک مقدار بیشتر بود از اون باید نماز بخوانیم. خون خود آدم اگر در بدن آدم باشه از 1 درهم کمتر باشه با اون میتونی نماز بخوانی. از اون اگر بیشتر بود باید نماز نمیتونی بخوانی. خب این درباره خون آمده که با اون نمیشه نماز خواند. عنوان نجاست که شما اگر دنبالش بگردی که جای نوشته باشه که خون نجسه، اینو آخونده درست کردن. این از چیزاییه که بله در حدیث و روایت نیست. متوجه شدی شما؟ خب بله من متوجه شدم. من اینو شنیده بودم، هرچند سرچ کردم نبود که الان شما منو مطمئن کردید. حالا مثلا الان دست برید یا من چه می‌دونم خون جهنده حیوانی مثلا گوسفند سر می‌بری یا اینا رو باید چیکار بکنیم؟ یعنی فقط همون شستشوی عادی کافیه؟ بله اگر خون چی اونجا اگر نوشته دیگه در کتاب طهارت که خون اگر چه مقدار باشد اون خون جایز آدم باید نماز بخونه. اگر خون خود آدم باشه از 1 درهم کمتر بود، درهم این اندازه است. 1 درهم‌های سابقه شما الان اینترنت سرچ کن اونجا میاد این درهمایی که در موزه موجوده. آره اونش مشکل نداره. درهم این از 1 درهم او درهم یک اندازه نیست. این قدر اگر بود از اون کمتر بود خون خود آدم بود اون میتونیم با اون نماز بخونیم. اگر از اون نه خون چیز دیگریه با اون نمیشه نماز خوند. بله